شاگردای عزیز و دوست داشتنی دخترها و پسرای بسیار خوب، سلام. با امید از اینکه جور و صحتمند باشین و درسای گذشته تان خوانده باشین، درس امروز خدا آغاز میکنیم. قبل از اینکه درس امروز آغاز کنیم، درس گذشته را یک بار مرور میکنیم. البته درس گذشته ما و شما که به یادتان باشه، خلاصه فصل ششم و حل سوالات فصل ششم بود. در فصل ششم موضوعاتی که ما شما خواندیم انعکاس نور بود. انعکاس نور، هرگاه نور بالای یک سطح برخورد کنه، بعد از او دوباره منعکس بازگشت میکنه یا انعکاس میکنه که میره به نام انعکاس یا برگشت نور یاد میکنه. و انعکاس به دو شکل صورت میگیره، یکی منظم و دیگر نامنظم. هرگاه نور بالای یک سطح سیقلی و انوار برخورد کنه، انعکاسش منظم است و هرگاه بالای یک سطح ناهموار و غیر صیقلی برخورد کنه، در این صورت انعکاس نامنظم می باشد. موضوع دیگه که ما شما در این فصل خواندیم آینه های کروی بود، دیگه آینه های مستوی بود. آینه های مستوی آینه هایی هستند که سطح هموار و صیقلی و نور به طور منظم انعکاس می دهند و باعث تصویر تشکیل می شن. آینه های کروی هم عبارت از قسمتی از سطح کره میان خالی است که سطح داخلی و یا خارجی از او انعکاس دهنده می باشد. اگر سطح داخلیش انعکاس دهنده باشد، آینه را به نام آینه کروی مقعر، و اگر سطح خارجیش انعکاس دهنده باشد، به نام آینه کروی محدب یاد میکنند. و دیگر محراق آینه های کروی بود که شما خواندین که هرگاه نور بالای یک آینه کروی مقعر به طور موازی. موضوع دیگه که شما در فصل ششم خواندین محراق آینه کروی بود، هرگاه نور به طور موازی بالای آینه های کروی بتابه. البته در آینه های کروی مقعر تمام شعات منعکس از یک نقطه که بالای میورسی قرار داره میگذره، کمی نقطه را به نام محراق یاد. این بود شاگردای عزیز درس گذشته ما و شما. البته موضوع نور ادامه داره و ظرف پر از آب داریم و یک دونه قلم پنسل. شما این قلم اگر در بین آب بگذارید، میبینین شاگردای عزیز شکسته معلوم میشه. فکر میکنین از این قسمتی که داخل سطح آب است، در این قسمت ما قلم شکسته میبینیم. علتش میفهمین چیز؟ علتش انکسار نور است که امروز ما و شما او را میخوانیم. البته صنف هفتم مضمون فیزیک، موضوع انکسار نور، صفحه 76 الی 77. و اهداف آموزشی که ما در درس داریم، شاگردان در اخیر درس به اهداف ذیل دست می‌یابند. یک، آشنایی با مفهوم انکسار، کسب مهارت در انجام فعالیت مربوطه، پی بردن به اهمیت مفهوم انکسار در حیات روزمره. البته این اهداف آموزشی است که ما در درس داریم. فصل هفتم، انکسار نور. موضوعاتی که در این فصل ما شما میخوانیم، میگیم انگامی که نور از یک محیط شفاف وارد محیط شفاف دیگر میگردد، میشکند و اثرات جالبی را به جا میگذارد. مثلا اجسام در آب بالاتر معلوم میشوند، قلم در گلاس شکسته به نظر میرسد، ذرات کوچک آب باران در روزهای نیمه بارانی بهار نور را به رنگهای مختلف تجزیه مینماید و قوس قزح یا کمان رستم را می سازد. شما در تصویر ببینین، در این شکل دیدین که قلم شکسته به نظر می رسد. در اینجا ببینین یک ظرف نشان دادش، در بینش یک سکه قرار داره. این سکه را شما در این موقعیت نمی بینین، بلکه در موقعیت بالاتر مشاهده می کنین که شما می فهمین که از جسم نور میتابه بالای سطح آب. وقتی که از آب خارج میشه، نور چی میشه؟ منکسر میشه، انکسار میکنه. نور منکسر شده به چشم ما میرسه و این ما نور منکسر شده را دوباره امتداد بدیم، ببینیم نوری که از چشم است اینا امتداد میدیم، ببینیم که ما سکه را در موقعیت اول، نه در موقعیت دوم مشاهده میکنیم. و همچنان پیشتر براتون گفتیم که در روزهای بهار، در فصل بهار، ببینین که وقتی از یک قطره از قطرات باران شعای نور عبور میکنه، چون شعای آفتاب از رنگهای مختلف تشکیل شده و اینمی قطرات باران این شعا را چی میکنه؟ تجزیه میکنه به هفت رنگ که قوس قزح یا کمان رستم میسازه.
البته ای همه به اساس انکسار یا شکست نور صورت میگیره. وسایلی که به اساس انکسار نور طرح و ساخته شده بسیار زیاد است، مانند کمره عکاسی، ذره‌بین، تلسکوپ و غیره. شما در این فصل البته خواهید آموخت که انکسار نور چیست، منشور چگونه نور را تجزیه می کند، عدسیه چیست و چند نوع می باشد، چشم دوربین و نزدیک بین چی فرق دارند، میکروسکوپ چیست و برای دیدن چه چیزها استفاده می شود. این موضوعات شما در این فصل می خوانید. نور در یک محیط یک نواخت در مسیر مستقیم حرکت می کند. محیط یک نواخت هدفش مثلا یا هوا باشه یا آب باشه، یعنی خود آب یک محیط است، یا مثلا شیشه باشه، شیشه هم یک محیط است. نور در یک محیط یک نواخت در مسیر مستقیم حرکت می کند. در این حالت اگر در مسیر نور یک جسم شفاف مثلا شیشه به صورت عمود قرار گیرد، مسیر شعای نور در انگام عبور از جسم باز هم به مسیر مستقیم یا به مسیر قبلیش باقی میمانه. به این شکل میبینین که نور از هوا داخل یک جسم شیشه ای شده، البته عمود تابیده و بدون انکسار از این خارج شده. در اینجا یک جسم مکعبی شیشه ای داریم که نور عمود تابیده. وقتی که نور عمود میتابه، ای بدون انکسار از شیشه چی میشه؟ خارج میشه. اما اگر نور در شکل دوم ببینین، اگر نور به سطح همان جسم شفاف عمود نه بلکه به یک زاویه دیگر برخورد کند، انگام برخورد به جسم شعای نور می شکند و مسیر حرکتش یک اندازه کج می شود که این پدیده را انکسار نور می گویند. ببینید اینجا نور به عمود نتابیده، تحت یک زاویه تابیده و این انکسار کرده، در داخل این شیشه مسیرش تغییر کرده. ببینید در داخل شیشه منکسر شده و باز که خارج شده پس دوباره به مسیر اولی خود ادامه میده. این البته انکسار نور در شیشه را به ما نشان میده. خب به خاطر که موضوع را شما خوبتر درک کنین، ما در اینجا یک فعالیت انجام میدیم. یک کاسه را بالای میز گذاشته و یک سکه فلزی را مطابق شکل در داخل آن بگذارید و به استقامت لبه کاسه طور ایستاده شوید که سکه در عقب لبه کاسه پنهان شده و شما آن را دیده نتوانید. حالا بدون اینکه حرکت کنید از یک عضو گروه خود بخواهید تا خیلی آهسته به کاسه آب بریزد. به کاسه نگاه کنید، آیا در این حالت سکه را دیده می توانید؟ چرا؟ ببینین اینجا در یک کاسه هست، در بین یک سکه را قرار می تین و شما قسمی در لب امو کاسه استاده می شین، در لب میز یا جای استاده می شین که سکه برای شما معلوم نشه. وقتی که سکه معلوم نشد، از یک دوستتان یا از یک همسنفیتان یا از هم گروهتان خواهش کنین که در بین کاسه آب بریزه، تا وقت در بین کاسه آب بریزه که شما سکر دیده بتانید. آله علت چه شما میفهمید؟ بیشتر براتان تشریح کردم که نور از جسم بالای سطح آب میتابه. آب یک محیط است، یک محیط یک نواخت یا یک محیط است. وقتی که آب از هوا از آب داخل هوا میشه انکسار میکنه، نور منکسره به چشم ما میرسه و ما این نور امتداد میتیم، میبینیم که موقعیت این نور بالاتر یعنی از سکه اولی هست و ما از این خاطر سکه را چی میکنیم؟ بالاتر میبینیم. بیشتر هم این موضوع را براتون تشریح کردم. کاسه را میگیریم و در بینش یک سکه را قرار میدیم. میبینیم یعنی سکه است، ما این در بینش قرار دادم. در موقعیت شما استاده میشین که شما سکه را دیده نتانین، سکه ها در کامره میبینین که معلوم نمیشه، سکه معلوم نمیشه. آلا ما در بین ازی آب مندازم تا وقتی آب بریزین که سکه را مشاهده کرده بتانین. آلا میبینین سکه را برتان معلوم میشنی؟ صحیح شد؟ شما ای را در خانه با خواهر و برادرتان این تجربه را یک بار انجام بتین. ای بود درس امروز ما. خدا کنه که در سفرها گرفته باشین، یک بار درس به طور خلاصه برتان بیان میکنیم. موضوعی که ما شما امروز خواندیم انکسار نور بود.
انکسار نور را تعریف میکنیم. انگامی که نور از یک محیط شفاف وارد محیط شفاف دیگه میشه، مسیر خدا یا راه خدا تغییر میده که اینمی تغییر مسیر اشعه نورانی را به نام شکست یا انکسار نور یاد میکنند. انکسار نور اثرات جالب از خود به جا میگذاره. مثلا اجسام در آب بالاتر به نظر میرسند، یا قلم در بین گلاس قرار دادیم شکسته به نظر میرسید، و همچنان وقتی که قطرات باران در فصل بهار شعای نور عبور میکنه، ای به افرنگ تجزیه میشه، و همچنان که به نام قوس قزح یا کمان رستم میسازد. و سراب هم از اثرات جالب انکسار نور میباشه که در صنفهای بالاتر باز شما ای را میخوانید. شاگردای عزیز، ای بود درس امروز ما و شما. حالا ما برای شما کارخانگی تهیه دیدیم که را شما حل کنین. انکسار نور چیز به طور مختصر تحریر دارید. دوم، فعالیت را یک بار با خواهر یا برادر خود در خانه انجام بدید. این دو موضوع از کار خانگی شما. خدا حافظتان. به امید موفقیت های هرچی بیشترتان.